شماره شماره 我的手里。
به افتخار خودتون. خیلی ممنون. با تو ستاره میشم شما نباشید ما وجود خارجی نداریم. افتخار خودتون به دست بزنید. ترانه داشت از سرکار خانم مکرم، موسیقی بنده آهنگ بنده و تنظیم آقای مهداد شریف بختیار. به افتخارشون دست بزنید. خب در این قسمت از برنامه ترانه قدیمی مال اولین آلبومایی که بنده تقدیم حضور شما کردم و براتون اجرا می‌کنیم با یک تنظیم متفاوت. به دست بزنید که شروع کنیم. مرسی. متشکرم. بفرمایید. مامان بده. خب چرا معلمه